امشب در 24 خبر فوری دستگیری 3 نفر به اتهام برنامه‌ریزی برای ترور مسیح علی نژاد. Government of Iran's efforts to assassinate on U.S. soil a journalist, author. دادستانی کل ایالات متحده گفته جمهوری اسلامی حامی این نقشه بوده. نازنین بنیادی میگه ایرانی‌ها میتونن به حمایت حداکثری امیدوار باشن. گفتگو با هنرپیشه سرشناس سینما تا لحظاتی دیگه بعد از تصویب طرح حمایت از معترضان ایرانی در مجلس نمایندگان آمریکا. نشست ویژه در بروکسل درباره سپاه پاسداران. نمایندگان پارلمان اروپا و پارلمان بلژیک درباره سپاه سخنرانی کردند. دریا صفایی گفته هیچ اقدام تروریستی در جهان نیست که سپاه پاسداران مرتکب نشده باشه. و نامه افشاگرانه محمد نجفی فعال حقوق بشر و وکیل دادگستری زندانی. او از تهدیدها، فشارها و رفتارهای فراقانونی در زندان میگه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. اینجا در آمریکا 3 نفر به اتهام تلاش برای ترور مسیح علی نژاد بازداشت شدند. ساعتی پیش مریک گارلند دادستان کل آمریکا خبر داد که این 3 نفر در ارتباط با حکومت ایران و متهم به عضویت در یک گروه تبهکار در اروپای شرقی هستند. گارلند این اطلاعات رو در یک کنفرانس خبری در کنار معاونش، تعدادی از مدیران ارشد FBI و همینطور دادستان ناحیه جنوبی ایالت نیویورک ارائه کرد. در ایالات متحده آمریکا نظام قانونی ما از شهروندانمون حمایت میکنه، از حق آزادی بیان اونها و آزادی‌های اونها که در قانون اساسی ذکر شده حمایت میکنه و ما اجازه نخواهیم داد به یک رژیم سرکوبگر که از این آزادی‌ها و این محافظت رو خدشه‌دار کنند. ما رفتار قدرت‌های خارجی رو تحمل نخواهیم کرد که بخوان شهروندان آمریکایی رو تهدید کنند یا به اونها آزار برسونند. ما از هیچ قدمی فروگذار نخواهیم کرد برای پیدا کردن، دستگیر کردن و به پیشگاه عدالت آوردن کسانی که امنیت و ایمنی شهروندان ما رو به خطر بندازند. به خبر طرح ترور مسیح علی نژاد برمیگردیم، اما ساعتی پیش اینجا در واشنگتن شماری از اعضای مجلس نمایندگان از هر دو حزب به همراه نازنین بنیادی، بازیگر و فعال حقوق بشر ایرانی تبار برای حمایت از معترضان ایرانی در مقابل کنگره جمع شدند. طرحی که کلودیا تنی نماینده نیویورک برای حمایت از معترضان به مجلس برده بود با حمایت بالای هر دو حزب به تصویب رسید. این طرح علاوه بر محکوم کردن رژیم و ستودن مردم ایران یک فراخوان برای اقدامی عملی است. طرح دولت بایدن رو ترغیب میکنه که دست به کار بشن و هر آنچه که در توان دارن رو انجام بدن و کنار مردم ایران بایستن. ایالات متحده باید مسئولان این کشتار بیرحمانه رو تحریم کنه. ما همچنان باید بیش از این با تلاش‌های رژیم ایران در محدود کردن اینترنت مقابله کنیم که با هدف جلوگیری از ارتباط شهروندانش با دنیا و اشتراک‌گذاری تصاویر بدرفتاری‌های دولت انجام میشه. ما قدرت این رو داریم که صدایی برای مردم ایران باشیم تا این واقعیت که اونها توسط آیت الله ها سرکوب میشن رو به گوش همه برسونیم. ما باید تلاش کنیم و به متحدان خودمون فشار بیاریم تا سپاه پاسداران رو به عنوان یک سازمان تروریستی بشناسن. ایالات متحده در سال 2019 میلادی این گروه رو به درستی جزو سازمان‌های تروریستی قرار داد. حالا دنیا باید برای این هدف بزرگ به ما بپیونده. حکومت رعب و وحشت سپاه پاسداران باید به پایان برسه. این طرح که تو کنگره جدید به سرعت تصویب شد و از حمایت گسترده هر دو حزب برخورداره، نشونه بزرگیه که مردم ایران به زودی میتونن علاوه بر همبستگی انتظار پشتیبانی حد اکثری از هدفشون، یعنی رسیدن به حق خودشون رو داشته باشن. ایرانی‌ها مثل تمام کسایی که تو سراسر دنیا به دنبال آزادیان، اغلب برای الهام گرفتن به تجربه دموکراسی ها نگاه میکنن. امیدوارم به زودی بتونیم به مردم ایران نشون بدیم که تو تلاششون برای بازپسگیری کشورشون آمریکایی ها از عقاید سیاسی مختلف کنارشون ایستادن. خود نازنین بنیادی، بازیگر و فعال مدنی اینجا در استودیو به ما پیوسته. خیلی ممنونم که دعوت ما رو در این روز پرمشغله قبول کردید. میخوام به این طرح برسیم، اما قبلش به خبر فوریمون برگردم. واکنشتون رو میخوام بپرسم در مورد اینکه 3 نفر در خاک ایالات متحده الان در بازداشت ماموران فدرال هستن به خاطر طرح ترور مسیح علی نژاد.
این بسیار خبر مهمیه برای من، به خاطر اینکه هیچ کدوممون زندگیمون نباید در خطر باشه توی کشور آزاد و بعد مطمئن باشیم که هر کسی این حرکت‌های تروریستی رو انجام میده محکوم بشه. برگردیم به طرحی که در مجلس نمایندگان به تصویب رسید. بیشتر بهمون بگید که به دنبال چه هست این طرح، چه خواسته‌ای داره و چه کاری رو میتونه به عمل برسونه. بله، این در اصل این مرحله خیلی مهمی بود توی کنگره مجلس جدید که باعث بشه که ما بتونیم به مرحله بعدی برسیم. این حمایت دو حزبه بود که با هم اومدن با اکثریت آرا تصویب شد این قطعنامه و برای ما این خیلی دلگرم کننده است که مردم دارن، سیاستمدارای امریکایی دارن همه اختلافاشون رو میذارن کنار و به مردم ایران حمایت میکنن و میپیوندن. به طور خاص این طرح چه خواسته هایی داره؟ دنبال چه چیزی هست؟ این فقط مرحله اوله، یعنی فقط در اصل حمایت از مردم آزادیخواه و دموکراسیخواه داخل ایران. امید من اینه که چون این خیلی سریع پیش رفت که درای بیشتری باز شه برای فشار بیشتر رو رژیم و حمایت بیشتری که بتونیم واقعا نتیجهشو ببینیم برای مردم ایران. کسایی که با این شهر واشنگتن دی سی آشنا هستن میدونن که خیلی موارد نادریه که هر دو طرف از حزب دموکرات و جمهوری خواست سر یک موضوع توافق بکنه، اما به نظر میرسه که سر این موضوع خاص در مورد اعتراضات ایران یک اجماعی وجود داره. چه چیزی به نظرتون باعث شده که این توافق بین همه طیف‌های سیاسی شکل بگیره؟ شهامت مردم ایران فقط. یعنی وقتی که میبینن دموکرات یا ریپابلیکان، وقتی که میبینن که مردم دارن جونشون رو از دست میدن و با چه شهامتی میرن داخل خیابون، باعث میشه که همشون چاره دیگه نداشته باشن. 420 رأی مثبت آورد، فقط یک نفر مخالف بود و این امیدوارم که به مردم ایران انرژی بده که صداهاشون داره شنیده میشه. به مردم ایران اشاره کردید، طبیعتاً نقش بسیار مهمی دارن، اما خیلی ها میگن شاید آن چیزی که امروز متفاوت هست در مقایسه با مثلا 20 سال پیش، 30 سال پیش، 40 سال پیش اینه که ایرانی تبارهایی هستن که الان میتونن صدای اونها در جوامع غربی باشن، کسانی مثل خود شما. امیدوارم و تا اونجایی که میتونم تلاش خودمو میکنم، با همبستگی البته با بقیه چهره‌هایی که قابل اعتماد و اطمینان مردم ایران هست. اگر الان که روابطتون بیشتر هم از گذشته با قانونگذاران آمریکا، ازشون درخواست روشن دیگری داشته باشید برای مرحله بعدی چه هست؟ یعنی به نظر شما و دیگرانی که فعلا چه اینجا در واشنگتن دی سی چه در سراسر ایالات متحده به دنبال چه باید باشن؟ این سپاه پاسداران تو تمام دنیا باید تروریست به عنوان تروریست شناخته بشن و در ضمن هم تحریم‌های بیشتری می‌خوایم فشار بیشتری بیاد رو بذاریم روی جمهوری اسلامی که نتونن این کارا رو انجام، این کارهای تروریستی که نه فقط خارج انجام میدن بلکه روی مردم خودشون، سرکوبی که روی مردم خودشون دارن پیاده میکنن، دیگه اصلا براشون چاره‌ای نباشه که بتونن این کارهای بدو انجام بدن و اینقدر نقض حقوق بشر در داخل ایران پیش بیاد. میدونم که فرصتتون کم است، یک سوال دیگه میخوام ازتون بپرسم و اون احتمال احیای مذاکرات هسته‌ای. فکر میکنید که آیا میشه فشاری آورد از طرف معترضان به دولت آمریکا که دوباره برنگردن به پای میز مذاکرات؟ تنها صدای مردم ایران رو میخوام بشنوم. مردم ایران اگر برن تو خیابون هرچی میخوان بیان کنن، عنوان کنن، اونا گوش میدن و ما میتونیم فقط این صداشون رو به جامعه بین‌المللی برسونیم و ازشون میخوام که مردم ایران صداشون رو بلند کنن و اونی که میخوان در خیابون تا اونجایی که میتونن بیان کنن، در اینترنت بیان کنن تا سیاستمدارای دنیا بشنون. ممنونم از شما نازنین بنیادی، بازیگر و فعال حقوق بشر اینجا در استودیو. سپاس. خب برگردیم به خبر مربوط به مسیح علی نژاد. همونطور که گفتم دادستان کل آمریکا ساعتی پیش گفته 3 عضو یک شبکه تبهکاری اروپای شرقی مرتبط با ایران به اتهام طراحی قتل یک روزنامه‌نگار و فعال سیاسی آمریکایی ایرانی تبار بازداشت شدند. اشاره دادستانی طبیعتاً به مسیح علی نژاد. کریستوفر ری مدیر FBI گفته این پرونده جدیدترین مورد از یک رشته تهدیدات از سوی جمهوری اسلامی که نشون دهنده فعالیت عوامل جمهوری اسلامی در خارج از کشور از جمله اینجا در آمریکاست. 3 متهم رفعت امیروف، پولاد عمروف و خالد مهدیوف همکنون در بازداشت به سر میبرند. در بیانیه وزارت دادگستری آمریکا در این باره اومده که رفعت امیروف یکی از رهبران یک سازمان تبهکار اروپای شرقی بوده که در ایران اقامت داشته.
قربانی رو با فریب از خانه خودش خارج کنند، اما این نقشه اونها فاش شد و الان همه متهمان در ایالات متحده بازداشت هستند. مدیف از ژوئیه گذشته که بازداشت شد در حبس. اومروف الان در اختیار شرکای خارجی ما هست و منتظر استرداد او به آمریکا هستیم و امروف که در ایران اقامت داشته الان در اختیار مقام‌های ایالات متحده است و دیرتر در دادگاه حاضر خواهد شد. من از همه دادستان‌ها و ماموران وزارت دادگستری آمریکا، بخش دادستانی جنوب نیویورک و همچنین FBI قدردانی می‌کنم. قربانی در این مورد تنها برای استفاده از حق آزادی بیان خودش، حقی که هر شهروند آمریکایی از اون برخورداره، هدف جمهوری اسلامی قرار گرفته. او موارد نقض حقوق بشر از جانب جمهوری اسلامی رو، رفتار تبعیض‌آمیز علیه زنان رو و سرکوب تظاهر کنندگان رو و استفاده خودسرانه از حبس، شکنجه و اعدام رو به دست جمهوری اسلامی فاش می‌کرد. این فعالیت‌ها چنان تهدیدی برای جمهوری اسلامی بودند که دادگاه انقلاب یک حکمی صادر کرد که به موجب اون هر کسی که ویدیو علیه جمهوری اسلامی منتشر کنه به حبس محکوم میشه. به ویژه ویدیوهایی که برخلاف قانون جاری در ایران میخواستن از زنها و دختران که حجاب خودشون رو در ملأ عام بردارند. سمیرا قرایی همکارم از وزارت دادگستری به ما پیوسته. سمیرا، این ادعانامه ابعاد بسیار بزرگتر و جدیدی رو به ما نشون میده در مورد پرونده طرح ترور مسیح علی نژاد. دقیقاً همینطوره. اون چیزی که ما در تابستان سال گذشته میلادی پوشش دادیم تنها یک قطعه کوچک از این پازل بزرگ بود، پازلی که امروز اینجا در وزارت دادگستری تکمیل شد. یک کنفرانس خبری با ارشدترین مقام‌های آمریکایی برگزار شد. دادستان عمومی آقای گارلند حضور داشت، معاون او و کریستوفر ری رئیس FBI همگی جزئیات این پرونده رو ارائه دادن. در واقع این پرونده که در یکی از دادگاه‌های جنوبی نیویورک به جریان افتاده از مهر و موم خارج شد و در حال حاضر جزئیات این مسئله، این پرونده عمومی شده و باید ببینیم که در هفته آینده روز سه‌شنبه ساعت 4 بعد از ظهر که برگزار میشه دادگاه این افراد چگونه خواهد بود و چه جزئیاتی مطرح خواهد شد. اما در این کنفرانس بسیار بلند رتبه‌ای که برگزار شد، این مقام‌های بلند رتبه بسیار در این رابطه صحبت شد که مسیح علی نژاد رسوننده صدای مردم ایران بوده به خارج از ایران و تنها داشته تمرین این رو می‌کرده که باید به حقوق بشر احترام گذاشته بشه و داشته در واقع نوری میتابونده بر جنایات جمهوری اسلامی. کریستوفر ری رئیس FBI هم در این کنفرانس خبری صحبت کرد و گفت که این مسئله، این تهدید، این طرح قتل چگونه آخرین تلاشی است که جمهوری اسلامی داره انجام میده که به یکی از شهروندان آمریکایی اینجا در خاک آمریکا صدمه بزنه که فردا فکر می‌کنم صدای کریستوفر ری آماده باشه با هم بشنویم. اتهام‌هایی که امروز در کیفرخواست مطرح کردیم نشون میده که مقام‌های جمهوری اسلامی تا چه حد آماده هستند پیش برند تا اینکه صداهای منتقد خودشون رو خاموش کنند، حتی با تلاش برای قتل شهروندان آمریکایی در خاک ایالات متحده آمریکا. ما می‌بینیم که رژیم ایران روز به روز جسورتر و بیشرمتر میشه در فعالیت‌های خودش برای هدف گرفتن نیروهای اپوزیسیون کنه. تلاش رژیم ایران برای ساکت کردن مخالفان و منتقدان خودش به مرزهای ایران محدود نیست. رژیم ایران آماده است که فعالیت‌های خشونتبار خودش رو در سراسر جهان از جمله اینجا در آمریکا انجام بده که این در نقض هم حاکمیت ملی ما و قوانین ماست. در سمیرا، وقتی در تابستان همطور که اشاره کردی این پرونده رو داشتیم پوشش میدادیم، اسم یک نفر مطرح بود. میدونیم که جمهوری اسلامی پیشینه طولانی داره در استفاده از باندهای تبهکار برای استفاده غیر مستقیم از اونها برای اقدامات این چنینی، اما الان اسم چند نفر دیگه مطرح شده که جالبه که 3 نفرشون در بازداشتن.
همینطور. خالد مهدیف در واقع فردی بوده که اجیر شده برای انجام این قتل که خب ما اسم او رو داشتیم. در تابستان دستگیر شد همراه با یک سلاح کلاشنیکوف که خریداری کرده بود برای اینکه مسیح علی نژاد رو به قتل برسونه. اما اسامی که امروز آمد نشون میده که این طرح و برنامه چقدر مفصل‌تر بوده و چقدر برنامه‌ریزی شده بوده و چگونه از طریق چند کشور در واقع درگیر بودند که بخوان مسیح علی نژاد رو به قتل برسونند. یکی از این افراد که در واقع در ایران سکونت داشته آقای رأفت امیروف هست که با نام مستعار فخرالدین میرزایف و نام مستعار روم هم شناخته میشه. او اونطور که وزارت دادگستری میگه رهبریت یک باند تبهکار در اروپای شرقی رو بر عهده داره. ساکن ایران بوده. در تمام مدتی که نقشه قتل مسیح علی نژاد داشته تحریزی میشده او ساکن ایران بوده. ولی نکته جالب اینه که روز گذشته روز 26 ژانویه در نیویورک دستگیر میشه. این یکی از نکات بسیار جالب این پرونده است که چگونه ایالات متحده تونسته آقای امیروف رو به ایالات متحده بکشونه. در این رابطه جزئیاتی در کیفرخواستا مشاهده نمیشه. در صحبت‌های گارلند هم بهش اشاره نشده که چگونه آقای امیروف رو تونستن سرانجام به ایالات متحده بکشونن. پس او در حال حاضر در بازداشت است. فرد دیگری که آقای امیروف از ایران با او در تماس بوده پولاد عمروف بوده که با نام مستعار آراز علیف، پولاد قاقا، حاجی قاقا و این اسامی شناخته میشه و روز 4 ژانویه در جمهوری چک او دستگیر میشه. او ساکن اروپای شرقی بوده. در جمهوری چک و اسلوونی زندگی میکرده، سفر میکرده در این کشورها. او هم جزو یک باند تبهکار بوده. همین باندی که آقای امیروف ریاستش رو بر عهده داشته این هم جزو معاونان امیروف بوده. امیروف نقشه و طرح و دستور قتل علی نژاد رو میگیره به عمروف میده. از عمروف میخواد که کسی رو در ایالات متحده پیدا بکنه که بره مسیح علی نژاد رو بکشه. $30,000 هم به مهدیف پول میدن. اون زمانی که ماشین مهدیف رو گرفت پلیس در نیویورک نگه داشت او $1,000 در چمدون خودش داشت، چمدونی که توشون سلاح رو داشت حمله کرد. ولی حالا داریم میشنویم که $30,000 نقد از یک نفر در بروکلین دریافت کرده. نام اون یک نفر معلوم نیست. اون نام رو هم امیروف به عمروف داده، عمروف به مهدیف داده. ولی ما نمیدونیم اون چه کسی است، آیا ملیت ایرانی داشته یا نه. و نکته جالب این که همه این افراد جزو این باند تبهکاری هستند. باندی که اسمش ذکر نشده اما باند آدمکشیه، باند آدمرباییه، باند بسیار بدنامی است که انواع اقسام قتل‌ها و جرایم رو انجام میده. و اگر که تصاویر کیفرخواست رو فردا بتونیم ببینیم این افراد همگی یک تتو یا یک نشانه ای از یک ستاره 8 پر دارند که در متن کیفرخواستی که اومده مشخصا آقای مهدیف و آقای عمروف روی شونهشون شما اون ستاره 8 پر رو میتونید ببینید که نشونه این باند تبهکار این افراد هست که نشون میده که اینا افراد شناسنامه دار یک باند تبهکاری هستن که جمهوری اسلامی به سراغشون رفته تا برای قتل مسیح علی نژاد از اونها استفاده بکنه. اما در مجموع این 3 نفر 2 نفرشون اینجا الان در آمریکا هستن، 1 نفرشون در جمهوری چک هست و ایالات متحده منتظره که جمهوری چک او رو مسترد بکنه به اینجا. سالهای پیش، شاید 20 سال پیش، ایالات متحده و جمهوری چک یک توافقی رو امضا کردن در رابطه با استرداد مجرمین. در نتیجه بعید هست که اختلالی در اون مسئله ایجاد بشه و آقای عمروف وارد اینجا خواهد شد. با همدستی پلیس بین الملل دستگیر شده. و نکته مهم باز در رابطه با دادگاه هفته آینده است که سه‌شنبه آینده ساعت 4 برگزار خواهد شد. این افراد حالا اتهام هایی که متوجهشون هست، یکی اینه که اجیر آدم فرد برای قتل و آدم کشی، یکی این هست. دیگری برنامه ریزی برای قتل یا برای استخدام فرد برای انجام عمل قتل است. و سومی مسئله پولشویی هست. در کیفرخواستشون چندین مورد از پولشویی هم ذکر شده. اینها بجز پولشویی که 20 سال زندان میتونه داشته باشه، 2 مورد اول 10 سال زندان میتونه داشته باشه. بسته به نظر قاضی داره، بسته به روند بررسی پرونده داره که از بین 10 تا 20 سال میتونند اینها حکم بگیرند. و در کیفرخواست هم باز یک از نکاتی که به نظر من جالب می اومد این بود که $30,000 که مهدیف دریافت کرده چند روز بعد 10,000 تا از طریق نقل و انتقال هایی که از یک جایی، حالا یه سوپرمارکتی در برانکس در نیویورک انجام داده، $10,000 رو فرستاده به معشوقه عمروف که باز این یک داستان جالبی هست که خیلی سرنخ‌های زیادی در کیفرخواست ازش نیست. ولی به هر حال این
افراد همگی جزء باندهای تبهکار هستند و نکته بسیار جالب هم همین آوردن امیروف به آمریکاست که کریستوفر ری میگه که FBI هر جا که حقیقت بکشونتش میره دنبالش، حتی اگه قرار باشه که دمخور بشه با سران فرقای تبهکار این کارو میکنه تا بتونه به حقیقت برسه و از شهروندان خودش حمایت بکنه. ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم از مقابل وزارت دادگستری آمریکا. در ایران معترضان در شمالی از شهرهای سیستان و بلوچستان برای 17مین هفته پیاپی به خیابان‌ها آمدند. گزارش حاکی از جو فوق امنیتی در زاهدان بود. نیروهای امنیتی بعد از نماز جمعه تجمع اعتراضی رو به خشونت کشیدند. اونها گروهی از مردم رو در محدوده مسجد مکی محاصره و شماری از شهروندان معترض رو بازداشت کردند. شماری از مردم گالیکش استان گلستان هم در حالی که برخی از اونها کفن پوشیده بودند در حمایت از مولوی محمد حسین گرگیج تجمع کرده و شعار دادند. یک روز بعد از اینکه ماموران امنیتی به خانواده حسین سعیدی اجازه برگزاری مراسم 40 ندادند، شماری از معترضان در بخشی از ایزه مراسم یادبودی برای این معترض کشته شده برگزار کردند. محمد نجفی فعال حقوق بشر و وکیل دادگستری زندانی در نامه‌ای از زندان که به دست ایران اینترنشنال رسیده میگه بارها در معرض شکنجه روحی بوده. به او گفتن میفرستیمت پیش فلان شرور تا فلان کار رو با تو انجام بده. او گفته علاوه بر 9 رأی پیشین 2 رأی جدید هم به دلیل واکنش‌هاش نسبت به اعتراضات براش صادر شده. نجفی در این نامه توضیح میده که به رغم بیماری‌های متعدد جسمی از حق مرخصی استحقاقی و درمان محروم بوده و برای فرزند و خواهرش هم پرونده سازی کردن.
امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با مساق معماریان، میدونم نامه او رو مفصل خوندید، چه نکاتی جلب توجه کرد براتون؟ به نظر مهمترین نکته که درش وجود، نکات زیادی وجود داره، ولی مهمترین نکتهش این هستش که کسانی که معترض هستن و معترض بودن، در خیابون‌ها بودن و دستگیرشون کردن، وقتی که در داخل زندان بودن اونها رو تهدید کردن که در واقع شب میفرستنشون پیش افرادی که به قول خودشون شرور هستن و جرایم دیگه داشتن و به هر حال این تهدید خیلی آشنایی هست و تصور بکنین کسانی که 16 سالشون، 17 سالشون، 18 سالشون دفعه اولشون است به زندان میرن و چنین تهدیدهای جنسی و به هر حال تهدید به تجاوز کردنشون کاملا میتونه که روح و روانشون رو از هم بپاشونه و از این جهت به نظر من گفتن این مسئله توسط محمد نجفی که خودش در زندان هست و خودش بیشتر از 13 سالی که با پرونده‌های مختلف به هر حال مواجه هست به خاطر صحبت کردن، به خاطر وکالت کردن، به خاطر نظرشو گفتن، خیلی مهم هست که از داخل زندان افرادی هستن مثل محمد نجفی که جلوی حرکت مقامات زندان وای میسن، کسانی که به هر حال اونجا هستن و بعد حفاظت بکنن از زندانیان، ولی اونها تهدید به تجاوز میکنن و تهدید میکنن به هر حال اقدامات بسیار شنی که اعتراضات افرادی رو مثل محمد نجفی برانگیخته و وقتی که این افراد اعتراض میکنن که چرا با این افراد دارین اعتراضاتو میکنین، با همین تهدیدات رو علیه خود اونها هم به کار میبرن. برای از این جهت به نظر من نکته‌ای هست که در طی هفته‌های گذشته بهش اشاره شده، افراد زیادی در موردش حرف زدن، ولی که یک وکیل از داخل زندان بیاد این مسئله رو مطرح کنه و بگه که در خصوص معترضان داره چنین اتفاقاتی میفته، به نظر من نشوننده شجاعت ایشون هست و به هر حال نشوننده این هستش که افرادی هستن در داخل زندان‌ها که اجازه نمیدن که در واقع مقامات زندان، مقامات قضایی یا کسانی که به هر حال مسئول این پرونده‌ها هستن و مسئول نگهداری از زندانیان هستن چنین کارهایی رو انجام بدن. این یک تصویری از آنچه که در زندان داره میگذره به ما نشون میده، ولی در این حال یک نگرانی دیگری ایجاد میکنه که بسیار هست که ما نمیدونیم در مورد آنچه که پشت این دیوارهای زندان‌ها داره میگذره. کاملا نکته دقیقی هستش. ما با درصدی از سبویت و وحشیگری و اقدامات خلاف قانونی در مقامات اطلاعاتی، امنیتی و قضایی مواجه هستیم. چیزی هستش که به ما رسیده، افراد انتشار دادن، ولی بسیاری از مسائل هست به خصوص در زندان‌های شهرستان‌ها که ممکن هستش که از دید ما مخفی مونده باشه. به نظر من این مسئله کلیدی هستش و حالا در یک زندانی یک فردی مثل محمد نجفی ریسک میکنه، زندگیشو به خطر میاندازه و چنین مواردی رو مطرح میکنه، چون دقیقاً در هر جای دنیا باشه وقتی که چنین اظهاراتی مطرح میشه کل سیستم قضایی باید یک تحقیقات مستقلی رو ایجاد بکنه که ببینن چه کسانی زندانیان رو به چنین چیزایی تهدید کردن. نکته‌ای که هست این است که به هر حال ببینیم که خوبی که ببینیم که مقامات جمهوری اسلامی برای متوقف کردن اعتراضات و برای اینکه بترسونن کسانی که در خیابون‌ها به هر حال حضور داشتن از چه تاکتیک‌های شنی و غیر انسانی استفاده می‌کنن و تا چه حد حاضرن جلو برن برای ترسوندن و اعراب ایجاد کردن و به هر حال از این جهت به نظر من گفتنش خوب هست، مهم هست که به هر حال بدونیم که توجهمون اولا به زندان‌های شهرستان‌ها جلب بکنیم، دوما مطمئن باشیم که حقایق بسیار زیادی هست که باید ما اونها رو کشف بکنیم در طی روزها، هفته‌ها و ماه‌های آینده و اکتفا نکنیم به اون چیزایی که اتفاق افتاده و با توجه به وجود کمیته حقیقت‌یابی که سازمان ملل تشکیل داده به نظر من تمام این موارد چیزایی هستش که میتونه ثبت بشه، مبنای تحقیقات مستقلی بشه، مبنای صحبت با شاهدان بشه و کسانی که در این جریانات حضور داشتن و بتونه که در حداقل از این مسیر بتونه که یک جریان پاسخگویی رو ایجاد بکنه، حداقل شفافیت رو ایجاد بکنه که برای آینده به هر حال به نظر من خیلی مهم هست. ممنونم از تو. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت. فعالان سیاسی و حقوق بشر ایرانی خارج از کشور با برگزاری سمیناری با موضوع اعتراضات ایران سعی می‌کنند برای جامعه جهانی روشنگری کنند. امروز در شهر استکهلم هم نشستی با موضوع اعتراضات در ایران برگزار شد. دو انجمن اقدام برای ایران و صدای ایران در یک مرکز فرهنگی شهر استکهلم سمیناری رو در رابطه با ایران برگزار کردند. این سمینار دو موضوع اصلی داشت. اولی موضوع تحریم سپاه و قرار گرفتن سپاه پاسداران در لیست
تروریستی اتحادیه اروپا و دومی لابیگران جمهوری اسلامی در اروپا و آمریکا بود. اینجا سخنرانان از نقش سپاه پاسداران به جز سرکوب‌ها در ایران در خاورمیانه گفتند و نقش مخربش در کشورهای اروپایی. همچنین اشاره شد به پهپادهای ایران که روسیه از اونها استفاده میکنه برای سرکوب و تجاوز به کشور اوکراین. سخنرانان درباره لابیگران جمهوری اسلامی صحبت کردند، درباره نقش این لابیگران در جامعه بین‌المللی که از ایران چهره‌ای غیر واقعی نشون میدن. از یکی از این سخنرانان سوال پرسیدم که آیا طی 5 ماه گذشته نقش این لابیگران جمهوری اسلامی کمرنگ شده؟ بله، من فکر می‌کنم نقششون کمرنگ‌تر شده. اینو می‌بینیم اگه نگاه کنیم به چه گروه‌هایی، چه آدم‌هایی دعوت میشن به دولت‌های که ملاقات کنن با دولت‌های مثلا اروپایی و فکر می‌کنم خودم هم تو دانشگاه اینو حس می‌کنم که یه عده‌ای فهمیدن که نه، یه تفسیرهایی از جامعه ایران که قبلا خیلی راحت قبول میکردن اشتباهن. مثلا اینکه زنها در ایران حجاب اجباری و خیلی براشون موضوع مهمی نیست. یه پروفسور در دانشگاه آمستردام کار میکنه مثلا چند ماه پیش همچین حرفی زد، ولی فکر میکنم همکاراش دیگه این حرف رو باور نمیکنن. طی 5 ماه گذشته ایرانیان ساکن سوئد از هر طیف مختلف با گرایشات متفاوت سیاسی سعی کردند با برگزاری تجمعات و سمینارها نقش ایفا کنند و صدای مردم ایران در جوامع بین‌المللی باشند. برگزار کنندگان هدف اصلی خودشون رو رسوندن صدای مردم، معترضین و زنان در ایران به جامعه بین‌المللی اعلام کردند و این گونه میخوان همراه و همدل مردم ایران باشن در کشورهایی که در اونها دموکراسی حاکمه و این گونه بتونن صدای مردم ایران رو به دولت‌های غربی برسونن. مهران عباسیان، سکون. خبری فوری داریم از اسرائیل در پی یک حمله مسلحانه به کنیسه‌ای در شرق بیت المقدس یا اورشلیم. گزارش حاکی از کشته شدن دست کم 7 نفر و زخمی شدن گروهی دیگر از حاضران در این عبادتگاه. بنا به همین گزارش در مجموع تا حالا 10 مصدوم که وضعشون وخیم گزارش شده با آمبولانس‌ها به بیمارستان‌های نزدیک به محل حادثه منتقل شدن. به گفته پلیس فرد مهاجم هم کشته شده. بعضی از رسانه‌های اسرائیلی تصاویری هم از او منتشر کردن. آنچه می‌بینید تصاویری از لحظات پیش از اورشلیم. بابک اسحاقی همکارم از تل‌آویو به ما پیوسته. بابک، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این حمله؟ بله، آرام آرام آنچه که ساعتی پیش در اورشلیم، در شرق اورشلیم، در محله‌ای به اسم نوه یعقوب گذشت روشن و آشکار میشه. فرداد، امشب شب شنبه، شب شبات به عبری هست، شبی که بسیاری از باورمندان در کنیسه ها نیایش میکنن و پس از اون به خانه برای صرف شام میروند و همین موقع بوده که اونها از کنیسه در نوه یعقوب در شرق اورشلیم از کنیسه خارج می شدن. نمازگزاران الکیام حیری، الکام حیری، یک فرد فلسطینی 21 ساله با ماشین نزدیک این کنیسه میشه، از ماشین پیاده میشه و شهروندان اسرائیلی و نمازگزاران اسرائیلی در کنار این کنیسه را به رگبار میبنده. یک کلت کمری داشته و اونها را با گلوله هدف قرار میده و پس از اون سوار ماشین میشه و از صحنه میگریزه. پلیس اسرائیل به دنبال او در یک تبادل آتش او را میکشه. در حال حاضر گفته شده همانطوری که گفتین 7 تن در این حمله تروریستی از شهروندان اسرائیلی به قتل رسیدن. 3 تن از اونها زخمی هستند از شهروندان اسرائیلی که یکی از اونها یک کودک 14 ساله هستش. این شاید یکی از مرگبارترین حملات تروریستی هستش که در سالهای اخیر در اسرائیل رقم خورده. ایتامار بن گویر وزیر امنیت اسرائیل با یک فرد مذهبی هستش و شبای شنبه اصولا اونها سوار ماشین نمیشن، به صحنه این محل وقوع این حادثه اومد و در اونجا با مردمی که در اونجا بودن گفتگو کرد.
در همین حال در نوار غزه و در کرانه باختری مردم به شادی پرداختن، شیرینی پخش کردند، آتش بازی کردند. سازمان‌های حماس و جهاد اسلامی از این آنچه که امروز در اورشلیم گذشت استقبال کردند، اما سراسر دنیا این واقعه را محکوم کردند. کاخ سفید گفت که ما نگران افزایش خشونت در کرانه باختری و شرق اورشلیم هستیم. فرانسه، اتحادیه اروپا، استرالیا و لهستان هم این حمله تروریستی را محکوم کردند. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم در حال حاضر به سوی محل وقوع این حمله تروریستی میره و گفته که کابینه امنیتی را تشکیل خواهد داد و فردا تصمیماتی در این رابطه خواهد گرفت. اونجا خودت زندگی میکنی، اسرائیلی ها ناآشنا نیستن با حملات این چنینی. بابک اگه صدای من رو میشنوی، میگم این به نظر اولین باری نیستش که حملات این چنینی صورت گرفته. اسرائیلی ها آشنا هستند ولی فکر نمی کنم بابک صدای من رو میشنوه. بیننده 24 هستید با من فرداد فرساد. همونطور که بهتون گفتم در خبری فوری در یک تیراندازی در اورشلیم یا بیت المقدس دست کم 7 نفر تا حالا کشته شدن. جزئیات بیشترش آرام آرام داره به دست ما میرسه. روز جمعه 7 بهمن ماه نشست ویژه‌ای درباره سپاه پاسداران در مقر پارلمان اروپا برگزار شد. نمایندگان پارلمان بلژیک، پارلمان اروپا و شماری از فعالان سیاسی در این نشست سخنرانی کردند. پیشتر هم پارلمان اروپا قطعنامه گذاشتن سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی اتحادیه اروپا رو تصویب کرده بود. دریا صفایی نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک در این نشست گفت در حال حاضر اقدامی تروریستی در جهان نیست که سپاه پاسداران مرتکب اون نشده باشه. پارلمان اروپا به درستی سپاه رو تروریستی میدونه، برای اینکه اونها واقعا یک سازمان تروریستی هستند. هیچ اقدام تروریستی در جهان نبوده که اونها مرتکب نشده باشند. از آدمربایی، کشتن شهروندان بیگناه، کشتن مخالفان سیاسی در خارج از ایران، منفجر کردن بمب در اماکن عمومی، رو بودن هواپیماها، سرنگون کردن هواپیما، گروگانگیری و اخیراً حملات سایبری رو به افزایش. سپاه پاسداران یا نیروهای نیابتی اونها عملیات تروریستی در همه قاره ها مرتکب شدند. هر سازمان تروریستی دیگری از جمله القاعده یا دولت اسلامی چیزی بیش از یک کاریکاتور نیستند در مقایسه با سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. سپاه چندین سازمان تروریستی تشکیل داده، هر کدوم اونها هزاران عضو دارند در بسیار از کشورهای جهان، مانند فاطمیون در افغانستان، زینبیون در پاکستان، انصارالله در یمن، هشت شعبی در عراق، حزب الله در لبنان و جهاد اسلامی در فلسطین. اینها بعضی از اون سازمان‌های تروریستی هستند که تحت فرمان سپاه پاسداران نیروی قدس سپاه هستند. سپاه و نیروهای نیابتی اون عملیات تروریستی در آمریکا، اروپا، آفریقا، آسیا برگزار کردند، انجام دادند و خاورمیانه رو به آتش کشیدند. بخش از صحبت‌های دریا صفایی بود، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک در پارلمان اروپا. همطور که پیشتر بهتون گفتم، پارلمان اروپا پیشتر قطعنامه‌ای برای تروریستی خواندن سپاه پاسداران در پارلمان این اتحادیه در استراسبورگ فرانسه تصویب کرد، اما تا اینجای کار کمیسیون اروپا که در واقع نهاد تصمیم گیر یا در واقع چیزی شبیه به دولت اتحادیه اروپا به حساب میاد، تا اینجا خیلی استقبال زیادی از این طرح نکرده. به خاطر همین فشارهای زیادی از طرف معترضان و فعالان حقوق بشر روی اونها هست که اقدامات جدی‌تری بکنن و قرار هست 20 فوریه، کمتر از یک ماه دیگه، حدوداً 3 هفته دیگه در بروکسل تجمعی هم به همین مناسبت برگزار بشه. اتفاقا در گفتگوی با خانم ایوون ری، نماینده سوسیال دموکرات پارلمان آلمان که کفالت سیاسی توماج صالحی رو هم بر عهده
گرفته ازش درباره احتمال اقدامات جداگانه کشورهای اروپایی در مورد قطعنامه اتحادیه اروپا درباره تروریستی اعلام شدن سپاه پاسداران پرسیدم. تصویب شدن قطعنامه گام بسیار مهمی بود، چون با در نظر داشت سیاست متفاوت کشورهای اروپایی کار آسونی نبود. نمایندگان پارلمان‌ها از سراسر اروپا منافع متفاوتی دارند. گروه‌های حزبی زیادی هم که تو اتحادیه هستن هر کدوم برنامه‌های حزبی متفاوتی دارن، اما با وجود این همه میگن ما کنار مردم ایرانیم. پس من فکر میکنم خیلی مهمه که بدونیم سیاست اروپا خیلی پیچیده است. بنابراین حتی اگه پارلمان اروپا بگه شما باید این کار رو انجام بدید، این یه داستان دیگه در مورد شورای اتحادیه اروپا است، چون اونها هم مثل دولت‌های کشورهای عضو اتحادیه اروپا هستن. بنابراین چیزی که این مسئله رو پیچیده میکنه اینه که اونها باید به اتفاق آرا به این قطعنامه رأی بدن و به همین دلیله که به نظر میرسه کشورها تا این حد مرددن. اما این مسئله یک سوال جزئیه. در مورد سوال شما باید بگم امکان انجام این کار به صورت جداگانه وجود نداره، چون در مورد اتحادیه اروپا همه کشورها به هم متصلن. بنابراین حتی اگه آلمان بخواد تحریم‌ها رو اعمال بکنه، در عمل نمیتونه این کار رو انجام بده، چون همه سیستم‌های اقتصادی کشورهای عضو اونقدر با هم متصلن که اقدام یک کشور به تنهایی هیچ تأثیری نمیذاره. بنابراین باید منتظر یک رأی واحد باشیم. اما تا اونجایی که من میدونم اقدامات زیادی در جریانه و به نظر میرسه چنین امری در حال آیا فکر میکنید بخشی از این تردید به خاطر اینه که بسیاری از سیاستمداران اروپایی همچنان امیدوارن که برجام احیا بشه؟ من واقعا تصور نمی کنم که دلیل تردید این مسئله باشه، چون اگه منطقی به برجام نگاه کنید، روسیه به خاطر جنگ اوکراین از برجام خارج شده. جو بایدن هم در اون ویدیو نظرش بسیار واضح گفت که برجام مرده. با چه کسی میخواید مذاکره کنید؟ پس حتی اگه اتحادیه اروپا بخواد برجام رو حفظ بکنه، این کار رو به تنهایی با جمهوری اسلامی انجام نمیده. و به نظر من هم رژیمی که تا حالا به هیچ نوع مذاکره یا قرارداد بین‌المللی احترام نذاشته و مخالف با هر موضوع حقوق بشریه، واقعا فکر نمی‌کنم طرف خوبی برای مذاکره باشه. علاوه بر بالای 20,000 نفری که گمان میره به خاطر اعتراضات در زندان‌ها هستند، تعداد زیادی از شهروندان دو تابعیتی و شهروندان اروپایی دیگر هم هستند که الان در زندان‌های ایرانن. چه فکر می‌کنید در مورد اونها و فکر می‌کنید که کشورهای اروپایی چه میتونن و چه باید بکنن؟ من فکر میکنم درک این نکته مهمه که اکثر کشورهای اروپایی بین اتباع اتحادیه اروپا و اتباع غیر اتحادیه تفاوت قائل نیستن. یک اصلی در اکثر کشورهای اروپایی وجود داره که میگه ما در مورد زندگی انسان‌ها مذاکره نمی‌کنیم. پس اگه جمهوری اسلامی به ما میگه که اگه میخواید اتباع خودتون رو از زندان‌های ما بیرون کنید، باید زندانیان ایرانی رو فدای اونها کنید، این چیزی که ما انجام نمیدیم. چون اگه شما مذاکره رو در این زمینه شروع کنید، دیگه پایانی براش وجود نداره. یعنی چطور میخواید مثل یک قاضی بگید زندگی کی مهمتره؟ من فکر میکنم این چیزی که رژیم ایران امیدواره ما انجام بدیم، ولی برای ما زندگی ایرانی ها به اندازه اتباع خودمون ارزش داره. البته که وضعیت خیلی پیچیده‌ایه، چون ما داریم در مورد انسان ها صحبت میکنیم. حتما میدونید بسیاری از معترضان، بعضی از حتی سیاستمداران و قانونگذاران اروپایی به دنبال این هستند که سفارت‌های جمهوری اسلامی رو در پایتخت‌های اروپایی تعطیل کنند و سفرای کشورهای اروپایی رو هم از تهران فرا بخونند. چقدر با چنین اقدام احتمالی موافق هستید؟ من فکر میکنم این تنها موردیه که من ازش حمایت نمیکنم. از بعضیا میشنوم که به ما میگن تنها دلیلی که شما سفارت‌های خودتون رو نمیبندید به خاطر منافع اقتصادی خودتونه. اما اینطور نیست، چون ما میتونستیم بدون داشتن سفارت در ایران هم با اونها مراودات اقتصادی داشته باشیم.
دلیل بازنگه داشتن سفارت‌ها اینه که ما امیدواریم اگه سفیری در اونجا داریم در صورت نیاز مردم برای حمایت بتونه اونها رو از کشور خارج کنه. میدونم انتقادات زیادی وجود داره که ویزای زیادی هم صادر نمیشه، اما من واقعا امیدوارم سفارت در ایران بتونه به مردم کمک بکنه تا اونها از کشور خارج بشن یا در صورت نیاز حداقل از اونها محافظت بکنه. بنابراین میدونم که در کشور مردم ایران خیلی سخته، اما تنها دلیلی که باعث میشه چنین دیدگاهی داشته باشم اینه که فقط امیدوارم سفرای خارجی بتونن برای ایرانی ها مفید باشن. تا اینجای کار نحوه برخورد روی کرده وزیر خارجه آلمان رو چطوری ارزیابی میکنید؟ فکر میکنم این ارتباط میتونست بهتر باشه، اما صادقانه بگم در حال حاضر وضعیت بسیار بسیار پیچیده است. چون اگه از منظر اخلاقی به اون نگاه کنید هیچ تردیدی وجود نداره که قطعاً جمهوری اسلامی اشتباه میکنه و من میدونم که آنالنا بایربوک هم همینطور فکر میکنه. اما در میانه مذاکرات با کشورهای اروپایی و ایجاد نوعی ائتلاف برای انجام اقدامات سنگین علیه جمهوری اسلامی خیلی سخته که تقصیر رو به گردن کسی بندازیم. من فکر میکنم موقعیت بسیار سختیه و امیدوارم تونسته باشم توضیح بدم چرا این همه طول میکشه، چون من در حال حاضر ناامیدی مردم ایران رو کاملا درک میکنم. خب بردیا افشین همکارم هم از بروکسل به ما پیوسته. بردیا بیشتر بگو چه گذشت امروز در بروکسل؟ واقعیتش اینه که میدونیم با توجه به اون تحولات 4 ماهه گذشته اینجا در اروپا افکار عمومی خیلی حساسه که بدونن که سپاه پاسداران نهاد نظامی جمهوری اسلامی چیه، چه میکنه و اتفاقا پرسشگری میکنن از نمایندگان مجلس‌هاشون، مجلس کشور خودشون و یا پارلمان اتحادیه اروپا. خب اون چیزی هم که امروز اینجا اتفاق افتاد در واقع تلاشی بود برای شناختن و یا شناسوندن ماهیت سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، که همونجوری که عنوان این نشست اینجا این بود که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از چی پاسداری میکنه. خب اون چیزی که شاهد بودیم خب نمایندگانی از پارلمان اروپا، پارلمان‌های بلژیک یا اوکراین یا پارلمان‌های اروپایی اینجا حضور داشتن و خب اون چیزی که فصل مشترک صحبتاشون بود همشون سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو یک نهاد نظامی ملی نمیدونن که از سرزمین‌ها، از مردم ایران یا از ایران دفاع کنن. اونها سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو پاسدار انقلاب اسلامی ارزشاش میدونستن و توسعه‌گر اون میدونن و اون رو در واقع سازمانی خطاب میکنن که درسته که 43 سال پیش به عنوان مثلا یک سازمان شبه نظامی تو کوچه و خیابون‌ها پس از انقلاب سال 57 شکل گرفت، حالا تبدیل شده به یک سازمان فرانظامی که دنباله‌های اقتصادی داره، دنباله‌های تبلیغاتی، سیاسی، فرهنگی داره و حالا در حال به دنبال استیلای منطقه‌ای و جهانیه و طی این 43 سال یک چیزی به گفته اون کسایی که امروز در این جلسه حاضر بودن یک فصل مشترکی داشته، اون نهاد شبه نظامی و حالا یک غول نظامی الان، و این که همواره این نهاد تروریستی بوده، ترور رو پراکنده، وحشت رو پراکنده، افراد رو کشته، مخالفان خودش رو کشته، چه در داخل ایران چه در منطقه، و حالا تاکیدشون بر این بوده که این تبدیل شده به نیرویی که در دروازه‌های اروپا حضور داره و فاصله دیگه یک توهمه و جمهوری اسلامی الان در خاک اروپا فعالیت میکنه و این خطر رو در واقع این زنگ خطر رو اونها خواستن هشدار بدن به کسانی که شاید هنوز باور ندارن که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به عقیده اونایی که باور داشتن اینجا انقدر خطرناکه. بردیا میدونم که تلاش‌های زیادی است در پارلمان اروپا، اصلا قطعنامه تصویب کردن برای تروریستی خواندن سپاه پاسداران، ولی یک مقاومتی در خود کمیسیون اتحادیه اروپا، در شورای اتحادیه اروپا وجود داره. میدونم که دوباره لابیگری‌های دیگری در جریان هست. 20 فوریه عده دارن میرن و همون جایی که تو هستی بروکسل تا شاید بتونن اونها رو متقاعد بکنن. اونجا در خود شهر زمزمه ها چه میگن؟ چقدر ممکنه که این گرایش تغییر پیدا بکنه به سمت اینکه سپاه رو بخوان تروریستی اعلام کنن؟ خب این دور از
چشم هر کسی نیست، هر کسی که دنبال کرده باشه خصوصا در 10 روز اخیر میدونه که تقریبا 2 جور صدا از بروکسل به گوش میرسه در غرب اروپا. برخی همچنان امیدوارند به مماشات و مدارا با جمهوری اسلامی و نگه داشتن امیدها، زنده نگه داشتن امیدها برای پیش بردن روابط دیپلماتیک. اما کسانی چون اونایی که امروز در این جلسه حضور داشتن که ما پیشتر هم در پنجشنبه پیش در دیگر مقر اتحادیه اروپا دیده بودیم در پارلمان اروپا که اون مسبب رو تصویب کرد، اونها مصرن که باید با جمهوری اسلامی مماشات نکرد و باید برخورد حداکثری داشت. اونها مصرن که تلاش‌های خودشون رو ادامه بدن و میگن که حتی تحریم‌هایی که تا امروز وجود داشته باعث نشده که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی نتونه توسعه‌گری خودش رو ادامه بده و شاهد بودن که گفتن که عقیده اونها سپاه پاسداران همچنان هم با وجود تحریم‌ها تمام گردش مالیش رو در کشورهای مختلف داره، چرخه مالیش رو به گردش در میاره، موضوعهاش رو میگیره و که در جنگ‌های نیابتی در منطقه به خدمت بگیره. بنابراین ما مثلا اول اسفند شاهدیم که دوباره شورای وزیران، شورای اتحادیه اروپا میشینه کنار هم برای طرح پنجمین تحریم خودشون علیه جمهوری اسلامی. تو اون موقع ممکنه به نظر نرسه که تحریم ها سپاه پاسداران انقلاب اسلامی رو یک نهاد تروریستی بخونن، اما تلاش‌ها به اون سمت میره. ضمن اینکه طی این چند روزی که اینجا شاهد بودیم هر سیاستمداری که اومده اینجا با وجود اینکه خطر امنیتی اوکراین وجود داره برای اروپا، روسیه در اوکراین حمله میکنه، نام جمهوری اسلامی بیشتر از روسیه مطرح بوده به عنوان شریک روسیه در اوکراین و در رقم زدن این بزرگترین خطر امنیتی اروپا. ممنونم. بردی افشین همکارم از بروکسل. در ایران و در ادامه واکنش‌ها به اعتراضات و بایکوت جشنواره از سوی سینماگران، لادن طباطبایی بازیگر سینما در گفتگو اختصاصی به همکارم نیلوفر منصوری تحریم جشنواره فیلم فجر رو نشانه‌ای از اعتراض هنرمندان به کشتار و سرکوب جمهوری اسلامی دانسته. حضور در جشنواره ها خیلی مهمه، به خاطر اینکه حکومت میخواد نشون بده که همه چیز بر وفق مراده. حکومت ثابت کنه همه چیز اینقدر خوب و نرمال هست که همه جشن ها هم سر جاشه و همه حضور دارن. هرچی درصد حضور بالاتر باشه این رو مهر محکمتری میدونه به روی پرونده خودش و به روی در واقع سیستمی که در حال حاضر جاریه تو مملکت. امسال با جنبش زن زندگی آزادی و این همه اتفاقی که افتاد، به عمد افتاد، کشتاری که انجام شد، مسائلی که داره تو سرتاسر ایران اتفاق میفته، اضافه میکنیم به فشار بیش از حد اقتصادی، فقر فزاینده و وضعیت واقعا به جایی رسیده که حتی بیخیال ترین آدم ها هم، اصلا کاری ندارم هنرمندا یا غیر هنرمند، نمیتونن ساکت بشینن و به نوعی باید اعتراضشون رو نشون بدن. مسئله اینه که هر کسی که تریبونی داره و احساس درد میکنه داره دردش رو فریاد میزنه. حالا باز به نسبت اون فشاری که بهش میاد یا مجال ابراز اینو داره یا در تقلای اینه که ابرازش کنه. خانم طباطبایی، دیدیم که فستیوال فیلم برلین آثار سینمایی جمهوری اسلامی رو امسال تحریم کرد. خب چقدر این اقدام از سوی یک نهاد بین‌المللی میتونه یه تلنگری باشه به اون هنرمندانی که در داخل ایران همچنان اعتراضات مردم رو نادیده میگیرن؟ امثال بهروز افخمی رو دیدیم که حتی خیزش انقلابی مردم رو یه نمایش زودگذر میدونه. خیلی سودها بردن، به هر حال شرایط ایجاد کرده، تونستن موقعیت کاری یا چیزی داشتن، به هر حال سود بردن خواهی نخواهی، ولی میرسن به یه جایی که میگن من شرفم رو از این به بعد به این سود نمیفروشم. کردم اگه تا حالا اشتباه کردم، از این به بعد نمیفروشم چون این آلوده به خون جوانان ماست. اما کسایی هم هستن که انقدر غرقن تو این قضیه که اگر بخوام پا پس بکشن خودشون هم یه پای در واقع جرم هستن، خودشون هم دادگاهی خواهند شد، خودشون نابود میشن. پس باید به نفعش صحبت کنن. این روزها می‌بینیم که خیلی از هنرمندا، کنشگران فرهنگی، از جمله سینماگران برون مرز از کمپین وکالت به شاهزاده رضا پهلوی دارن حمایت میکنن. خب خیلی هم هنوز واکنش نشون ندادن، خیلی هم ابراز مخالفت کردن. ارزیابی شما چیه؟
من فکر می‌کنم هنوز مهمترین مطلب اینه که یک چیز مشترکی رو همه ایرانی‌ها، همه عاشقان ایران دنبالش هستن و اون هم ایران آزاده، ایران با دموکراسی، حفظ تمامیت ارضی ایرانه. همه اقوام، همه گروه‌ها، همه اعتقادات بتونن با آرامش و صلح در کنار هم زندگی کنن. تا رسیدن به اون ما داریم تمرین دموکراسی میکنیم، اینکه یاد بگیریم به همدیگه گوش کنیم، در واقع حرف همو بشنویم بدون اینکه در واقع بخوایم رو نظر خودمون پافشاری کنیم. این از همه چیز ارزشمندتره. بیننده 24 هستید. قبل از پایان برنامه دوباره بهتون بگم خبر فوری که دقایق پیش از اسرائیل منتشر شد و تصاویر زنده‌اش رو هم دارید می‌بینید. در جریان تیراندازی در کنیسه‌ای در اورشلیم 7 نفر دست کم تا اینجا کشته شدن، 3 نفر دیگه زخمی شدن. حال بعضی از اونها وخیم گزارش شده. این حادثه در شرق بیت المقدس اتفاق افتاده و پلیس محلی میگه که فرد ضارب رو هم کشته که فلسطینی تبار بوده. تصاویری از او هم در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. همونطور که می‌بینید پلیس محوطه دور این کنیسه رو فعلا بسته تا بتونه کارهای تحقیقاتیش رو انجام بده. این خبر رو طبیعتاً دنبال می‌کنیم. ممنون از همراهیتون با 24 امشب.